مهم که یک ملت بالای ظلم، بالای دیکتاتور پیروز شود. با کدام وسیله پیروز می شود؟ با راه‌های مصالحت آمیز، با راه اعتراضهای مدنی، خیابانی، با راه انتخابات، با راه با مبارزه مسلحانه. این دیگر مسئله دوم هست و از همه مهمه که ملت در خود یک اراده را با وجود آورده باشد که دیگر بس، دیکتاتور بس، ظلم بس و وارد میدان مبارزه شود. اگر تمام مرحله مبارزه مصالحت آمیز و مدنی و اعتراضهای غیر مسلحانه را اگر استفاده کرد و نتیجه نداد، اون وقت دلخواه ملت حق دارد تا اینکه از وسیله های دیگری مشروع که وسیله مبارزه مسلحانه هم یکی از وسیله های مشروع است. ما مثلا در سوریه اخیراً دیدیم که حتی در وقتی که مبارزه می بردن همین گروه ها را تروریستی اعلام کرده بودن. وقتی که با واسطه سلاح پیروز شدن، حالا یکی پس دیگر دولت ها، سازمان ها آماده هستند که همین گروه مردمی پیروز را از روی خط سازمان های تروریستی بیرون برارند. و هیچ کس نمیگوید که مردم سوریه حق نداشت. این حق مردم سوریه نبود که بر ضد دیکتاتور، بر ضد یک دزد، و امروز معلوم شد که چقدر مالکیت مردم سوریه را دزدیده است و چقدر دهشت‌های در زندان‌های سوریه داشتند که تا از قدرت رفتن این نظام مردم جامعه جهانی از دهشت‌های زندان این خانواده و این حکومت آگاه نبود. من مطمئنم که امام علی رحمان از قدرت برود، شما بعد اون دهشت و فاجعه های زندان های تاجیکستان، مردم تاجیک را 10 برابر بیشتر بودن از سوریه را شما بعدا خواهید دید. پس چی باید کرد دوستی عزیزم؟ اولی که باید ملت تاجیک به این قناعت برسد که دیگر بس، باید که بر علیه این حکومت ظالم مبارزه برد. سوال من این است که در حال حاضر اگر ما از روی وجدان و انصاف و صمیمیت با هم صحبت کنیم، چند درصد ملت تاجیک به این قناعت رسیده است که با راه‌های مصالحت آمیز است، با قلم است، با سخن است، با سلاح است، علیه این رژیم باید مبارزه برد؟ 3%، 5%، 10%، 20%. چون که اگر یک گروه از یک عده از مبارزین در صحنه این 10 سال شد مبارزه برده ایستادیم با سخن، با قلم، با فعالیت‌های گوناگون، ولی معنی ندارد که مبارزه ما و شما این تبدیل به یک مبارزه ملت شده است. در سوریه پیروز شدن وقتی که ملت برخاست، وقتی که دیگر ارتش احساس کرد که در مقابل ملت قرار دارد. ارتش نخواست دیگر ضد ملتش آتش بکشاید. حلب، حما، حمص و بالاخره دمشق یکی پس دیگر در 11 روز فتح شدند. برای چی؟ برای که دیگر ارتش، پلیس، امنیت به این نتیجه رسید که از یک نفری دزد، از یک خانواده دزد حمایت کردن معنی ندارد. اینها ملت نیستند، ملت در اون طرف سنگر است. ما و شما شاید که باز یگان سال دیگر، نمیدونم یگان ماه دیگر با مردم صحبت کنیم، کار کنیم که مردم متقاعد شود که ما جزئی ملت هستیم، ما خیر ملت رو میخواهیم. ملت امام علی رحمان نیست، ملت همین خانواده و همین حکومت دزد نیست. اگر ما به این نتیجه رسیدیم، این دستاورد رو داشتیم، برادر محمد مطمئن باش که نشانه های این را ما در رفتار ملت، در کردار ملت احساس خواهیم کرد. ملتی که یک گروه جنایتکار معلوم نیست که حالا از خود حکومتداران است، یگان گروه جنایتکار است، یک شهر را 1 سال شد ترور میکند، 8 خانواده را از بین برده است. ملت واکنش نشان نمیدهد که خودش را در مقابل همین حکومت و همین گروه جنایتکار حمایت کند. شما باور دارید که همین ملت نیم خواب و نیم بیدار و در حالت کام بوده با دعوت من و شما فردا به خیابان میریزد، ضد رحمان آن کار میکند؟ من باور دارم برادر محمد که حالا ما در آغاز راه هستیم، در اولی ماراتون هستیم. باید با سرعت بلند، با قاطعیت یک مدت کوتاه دیگر با ملت کار کنیم، با ملت صحبت کنیم، این دعواها و این رزبارک‌های داخلی اپوزیسیون رو کنار بگذاریم. من واقعا تا اون روزی که اپوزیسیون، دعواهای داخلی، این
کی بیرود و کی بیماند و کی چیکار کند و اپوزیسیا اول و یکم و دیوم کی است کنار نگذارد. مثل مردم سوریه در اطراف یک هدف اگر متحد نشود، همون روز ملت تاجیک درک کرد که اپوزیسیای تاجیک یک هدف دارد. نمیگویم در یک حزب متحدند، اما در یک هدف متحد هستند، یک برنامه عملی مشترک دارند. ملت در پهلوی مخالفین مبارزین قرار خواهد گرفت و من مطمئنم که نشانه هایش را هم حکومت درک میکند، هم مردم و هم جامعه جهانی. تشکر اکا جان. قبول گپاتون. یک سوالی کوتاه دیگر مون همین جواب داد. مایلش گفتیم رحمانوف خائن، زمین فروش، خیانت دارد برای مردم مظلوم تاجیک. آنقدر گنرال و پروکورور و شخصانی که درباری وی هستند آنها دلشان نمیسوزد برای سرزمینشان، برای مردمشان، برای آنقدر قتل و کشتار بیرحمانه؟ آنها نمیتوانند با شما یعنی در تماس برن، یعنی با مخالفین یک کمک کنن و همین ظالمای ما از بین بریم اکا؟ تشکر. سلامت باشید. ببینید من این را تصادفی نمیگم، از هوا نمیگم، از تجربه‌ام، از دانشم، از دانسته هایم میگم. وقتی که ما در همون ساختارها بودیم، در پارلمان، در داخل کشور، من این را با تمام مسئولیت میگم که در بدنه حاکمیت از وزیرها، از وکیلها، البته شمارهشون کمتر مونده است در مقایسه با اون 10 سالی که من در داخل کشور بودم، که شماره وزیرهای وطن دوست، گنرال‌های وطن دوست، گنرال‌هایی که واقعا سزاوار این پگان‌ها و عنوان‌های گنرالی بودند، وزیرهایی که واقعا سزاوار این کرسی وزارت و وکالت بودند، حالا کمتر است، چون امام رحمان درک کرد که احتمال دارد یک روز همین وکیل‌ها، همین وزیرها، همین گنرال‌های وطن دوست میتوانند در پهلوی ملت قرار بگیرند، جای اونها را با چند افراد تصادفی و تملق‌کار و خوشامدگو و چاپلوس عوض کرد. اما با وجود همین هم در ساختارهای دولتی باقی ماندن، دل آنها به این ملت میسوزد و آنها منتظر همین ساعت هستند. چخیلی که در سوریه در دیگر جاها موج مقامات دولتی به طرف مردم گذاشتند و امروز 80% آنها بعد یک هفته از سقوط رژیم بشار اسد برگشتن با جایهای کارشون و این دولت نو رو با هم ساخته ایستادن. ما اگر واقعا از خود رفتار جدی نشان بدهیم، در چهره تمام وکیلان و وزیران و گنرال ها و نظامی ها دشمن رو نبینیم، همه آنها رو کروپسیونر و دزد و غارتگر حساب نکنیم، ولی آنها جزء همین سیستم هستند. با این معاش امکان ندارد که یک وزیر و یک وکیل و یک رئیس و یک جماعت دزدی نکند. یعنی با این معاشی که امام رحمان برای معین کرده است و اونا جزء همین سیستم فساد زده هستند. اما وقتی که این خود سیستم از بین رفت، دولت باقی میماند، حاکمیت باقی میماند، نظام باقی میماند و اینها در یک حاکمیت انجام مسئولیت خواهند کرد که از آنها را با معاش بهتر تأمین میکند و از آنها مسئولیت طلب میکند. اون وقت اینها درک خواهند کرد که باید در پهلوی ملت باشیم. این گونه پیام ها، این گونه یعنی میسیج برای همکاری بودن، هستند و در آینده هم خواهند بود. اما ما نباید با این رفتارهای خودمون همون باقی مانده چند گروه هایی که هنوز هم باور دارن که یک همکاری بین بیروکراتیای ملی، متخصصان ملی و اپوزیسیا میتواند شکل بگیرد، چون این همکاری به خاطر ملت، اونها را هم به خود دشمن نکنیم، اونها را هم سراسر دشمن ملت و خائن و فسادزاده و کروپسیونر اعلان نکنیم، بلکه معلوم است چقدر که در نظام بشار اسد یک گروه بسیار خرد مسئول این همه جنایت ها بودن که فرار کردن. در تاجیکستان هم همین ها یا فرار میکنن یا به دست ملت میافتن. اما این بدنه حاکمیت، هزارها شاید ده ها هزار مسئول دولتی که امروزها کار کرده ایستادن، اینا رو ما باید جزء ملت بدونیم، فرزندان ملت بدونیم و باید تکیه در حکومت آینده به اینها هم کرده باشیم. البته 100% به اینها نمیشه تکیه کرد. تکیه به نسل جوان، به کادرهای دیگر که در خارج خواندن، در داخل تاجیکستان خوانده ایستادن، در هجرت هستند، به این گروه هم باید تکیه کرد. اما یک مقدار از متخصصان را هم باید از داخل
بدنه امروزه حاکمیت، از بیروکراتی که امروز به حکومت خدمت کرده ایستادن، از ناچاری، از مجبوری باید به اینها هم تکیه کرد برادری عزیز.